تهمت حجت الاسلام احمدی اصفهانی به رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. خاتم الانبیا که از معراج برگشت گفتند یا رسول الله به ای لغت کلمک الله سبحانه و تعالی، در شب معراج رفته بودی بالا، خدا در اون مجلس انس باد حرف میزد، تون صدای خدا چطوری بود؟ صدا خدا چطوری بود؟ صدا خدا تونش. و رسول خدا فرمودن تون صدای خدا تون صدای علی بود. خدا با صدای علی با من حرف میزد. فرمود یا احمد اطلعت علی قلبک، به بیخ دلت نگاه کردم دیدم کسی را مثل علی دوست نداری، منم کسی را مثل علی دوست ندارم، خواستم در مجلس انس با صدای علی باد حرف بزنم. یک چنین شخص این جناب حجت الاسلام همانند اسلاف خود قصه ای را بدون سند و مدرک ذکر می کند و آن را به پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم نسبت می دهد و پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در مورد این دروغگویان فرمودند من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار. صحیح بخاری جلد 2 صفحه 80، شماره حدیث 1291. بهارالانوار مجلسی جلد 2 صفحه 160. کسی که عمدن بر من دروغ ببندد جایگاه خیش را در آتش جهنم آماده کند. بینندگان گرامی، الله متعال سخن میگوید و سخن او تعالی شنیده می شود، چنان که با آدم و موسی و محمد علیهم السلام سخن گفت. الله متعال خطاب به موسی علیه السلام فرمود وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. و من تو را برگزیدم، پس به آنچه وحی می شود گوش بسپار. همانا من الله هستم که هیچ معبود بر حقی جز من وجود ندارد، پس مرا عبادت و پرستش کن و نماز را برای یاد من برپا دار. الله متعال در هیچ یک از صفات و افعال مشابه با مخلوقاتش نمی باشد، چنان که می فرماید لیس کمثله شیء وهو السمیع البصیر. هیچ چیزی همانند او نیست و او شنوای بیناست. ولی این آخوند غالی به دروغ از زبان رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم میگوید خدا به صدای علی با من حرف میزند. اینها کسی را با الله متعال تشبیه میکنند، در حالی که الله متعال منزه و پاک است. الله متعال سخن میگوید نمانند سخن مخلوقاتش، ولو که علی رضی الله تعالی عنه باشد. سبحانه و تعالی عما یصفون. او یعنی الله از آنچه میگویند منزه و برتر است.